نمایش‌های تازه‌ای که از بازی سایلنت هیل اف منتشر شدن نشون میدن کنامی قراره یه مسیر تازه ولی عمیقاً وفادار به ریشه‌های سری رو دنبال کنه. محیطایی که با استفاده از ترس غیر مستقیم با حس اضطراب و ناشناختگی شما رو درگیر میکنن. طراحی بصری عجیب و در عین حال زیبا، استفاده از فضای ژاپن دهه 60 که به شکل مرموزی با حال و هوای سری سایلنت هیل هماهنگه و البته گیم پلی که از بازی‌های دیگه این فرانچایز متفاوت‌تر و لذت بخش‌تر به نظر میرسه. چیزی که بیشتر از همه تو این نمایش‌ها به چشم میاد ترکیب زیبای ترس روانشناختی با عناصر بومی فرهنگیه. یه ترکیب کم سابقه برای این مجموعه. خیلی‌ها معتقدن این نسخه داره راه کاملا متفاوتی از نسخه‌های قبل میره، اما تو این ویدیو قراره با هم بررسی کنیم که چرا سایلنت هیل اف در واقع ممکنه ترسناکترین و اصیلترین نسخه سری باشه. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با بررسی موشکافانه نمایش‌های جدید بازی سایلنت هیل اف. همونطور که قبلا هم دیدیم تو این بازی نقش شیمیزو هیناکو رو بازی میکنیم که یه دانش آموز دبیرستانی تو یه شهر کوچیک ژاپنی به نام ابیسو گاوکا تو دهه 1960 میلادیه. محور اصلی بازی اینه. ترس تو زیبایی هم پیدا میشه. کارگردان بازی یعنی الیانگ بیشتر درباره 4 ستون اصلی بازی توضیح داده. گشت و گذار توی محیط به دقت شبیه سازی شده از ژاپن دهه 1960 با جزئیاتی فوق‌العاده دقیق. ترکیب زیبایی و وحشت که از طریق تصاویر، موسیقی و داستان روایت میشه. پازل هایی با تم رنج و عذاب روانی، یه سیستم مبارزه خاص که طراحی شده تا خشن‌تر و چالش برانگیزتر باشه و تمرکزش روی مبارزه نزدیک با سلاح‌های سرده. و به گفته الیانگ این بازی مبارزه محورتر از نسخه های قبلی سایلنت هیله، ولی سعی شده طوری طراحی بشه که هم لذت بخش باشه و هم از تم سایلنت هیل دور نشه. این بازی به صورت یه داستان مستقل ساخته شده که تازه واردها هم بتونن ازش لذت ببرن با چند تا ارتباط کوچیک به گذشته فرانچایز. سازنده ها خیلی محکم میگن که این بازی کاملا تو دنیا و داستان سایلنت هیل جا میگیره و با اطمینان میتونه به خوبی تو میراث این سری برای طرفدارای قدیمی قرار بگیره. کناتسوکاتو که صدا پیشه و فیس مدل ژاپنی هیناکوه گفته که مدت زیادی روی این بازی کار کرده و خوشحاله که بالاخره مردم به زودی میتونن عملکردش رو ببینن. نقش براش سخت بوده ولی عاشق این شخصیت شده و یه جورایی باهاش ارتباط برقرار کرده. اطلاعات دقیقی درباره شخصیت‌ها و هیولاها توسط سازنده‌ها منتشر شده. مثلا حالا اطلاعات دقیق‌تری درباره دوستای هیناکو داریم. یکیشون ایوای شوه که از یه خانواده پزشک میاد. اعتقاد داره باید با آدما فارغ از جنسیت، نژاد یا هر چیز دیگه‌ای رفتار کرد که برای اون دوره زمانی خیلی پیشرو به حساب میاد. اون و هیناکو از بچگی با هم صمیمی بودن و هنوزم همدیگه رو پارتنر میدونن. نیشیدا رینکو یه شخصیت دیگه بازیه که دوست هیناکو و شوه و خیلی سخت کوشه و همیشه پایبند به قانون، ولی در عین حال یکم اهل شایعه پرونیه و رو شو هم کراش داره. و آخرین شخصیت هم ایگاراشی ساکوکوه. خانواده‌اش مسئول وظایف معبدن و اونم تو مناسک و آیین‌ها کمک میکنه. اون یه جورایی خیال پردازه و سرش تو ابراست و معمولا با بیخیالی با مسائل روبرو میشه. حالا که اسمشونو میدونیم چیزایی که تو تریلر قبلی گفته شده بودن روشن‌تر میشه. هیناکو انگار تو یه نسخه آدرورد یا جهان دیگه از اتاق رینکو بود، چون نقاشی‌های اونجا دیده میشد که امضای خود رینکو روشون بود. به نظر میرسه رینکو عاشق نقاشی کشیدنه. چند تا نقاشی از شو که بهش علاقه داره هم کشیده، ولی انگار خیلی هم از هیناکو نقاشی کشیده، اما هیناکو رو عمدن بد کشیده. صورت هیناکو رو تو نقاشی‌ها خط خطی کرده و نماد هیناکو و کلمه بمیر رو بارها و بارها روشون نوشته. با توجه به وبسایت سایلنت هیل اسم 4 تا هیولا رو به دست آوردیم که از چپ به راست اینا هستن: کاشیماشی، آرا آباره، اوی اوموی و آیا کاکاشی. تریلر با یه نما از ابیسو گاوکا شروع میشه. در ادامه هیناکو رو میبینیم که اومده به دیدن ساکوکو که تو بالکن طبقه دوم خونه‌شونه. ساکوکو همون شخصیتیه که کلاً رو ابرا سیر میکنه و خیال بافه. ساکوکو به هیناکو میگه زیاد این اطراف پیدات نمیشه. هیناکو هم در جوابش میگه نیاز داشته با یکی حرف بزنه. ساکوکو با خوشرویی میگه الان میام پیشه. هیناکو هم به نظر میاد از شنیدن این حرف دلگرم میشه، ولی همین که هیناکو راه میفته که بره، یهو صدای ساکوکو رو خیلی غیر عادی و نزدیک میشنوه که میگه ایراگیریمونو.
انگار ارتباط هیناکو با دوستاش قطع شده و سر یه اتفاقی دوستاش باهاش بد شدن یا سعی دارن اذیتش کنن. ریوکیشی اوسون استاد نوشتن اینجور داستاناست. اگه انیمه هیگوراشی ون دی کرای رو دیده باشین با نوع ترس ریوکیشی اوسون آشنا هستین. فضای کاراش جنایی، درونی و ترسناکه. یه سری نما از نقاط مختلف شهر ابیسوگاوکا میبینیم که دوربین به شکل مورب و با زاویه‌های عجیب و غریب گرفته، طوری که فضای حس ناآروم پیدا میکنه. تو همین حین صدای هیناکو رو میشنویم که با اضطراب میگه همه رفتن، حتی مادر بزرگم. اون که حتی به زور راه میره. من نمیفهمم مردم کجا رفتن. اینجا معلوم میشه که هیناکو با مادر بزرگش زندگی میکنه، ولی مهمتر از اون اینه که داره وارد دنیای مهالود میشه و نسبت به قهرمانهای قبلی مجموعه آگاهتره و بیشتر متوجه اتفاقات عجیبیه که داره براش رخ میده. تو این نماها پله‌های باریک و کوچه‌های کنار رودخونه‌ای که از وسط شهر میگذره رو میبینیم. چند صحنه هم از یه اتاق خونی نشون داده میشه که اولش انگار صحنه جنایته، ولی بعد میفهمیم با گل‌های قرمز پوشیده شده که همه جای اتاق دارن رشد میکنن. شکل پخش شدنشون خیلی شبیه پاشیده شدن خون به نظر میرسه و به نظر میاد روی وسایل اتاق به صورت توده توده در حال رشد هستن. یه پل میبینیم که ظاهرا راه خروج از شهره ولی خراب شده. همزمان هیناکو، شو و رینکو رو میبینیم که با هم تو دنیای مهالودن. شو خیلی خسته است و نفس میزنه ولی حواس همشون به یه توده عظیم از گوشت و گل جذب میشه که وسط جاده در حال رشد کردنه. رینکو یه نگاه به شو و هیناکو میندازه ولی بدون اینکه بهشون کمک کنه خودش تنها فرار میکنه. شو سعی میکنه هیناکو رو از حالت بهت زده‌ای که داره درش بیاره. بعدش شروع به دویدن میکنن. شو دستش رو ول میکنه و خودش جلوتر میدوه. هیناکو هم نشون میده که خیلی دونده خوبی نیست چون از دوستاش عقب میفته. هیناکو از دوستاش جدا میشه و در نهایت تنها میمونه. بعد میبینیم که میرسه به همون کوچه هایی که تو تریلر اول دیده بودیم، جایی که برای اولین بار با یکی از دشمنای بازی به نام کاشیماشی روبرو میشیم. تو تریلرهای پخش شده از بازی نمادهای زیادی مثل دروازه‌های توری و مجسمه‌های اوکامی میبینیم که همگی به هاچیمان مربوط میشن، خدایی که حامی جنگاورها و تیراندازی و راهنمای رسیدن جنگجوها به پیروزیه. به نظر میرسه اینکه هیناکو رو اول بازی ضعیف، خجالتی و شکننده نشون میدن عمدیه، چون میخوان یه تضاد بسازن تا رشد شخصیتیش تو طول بازی به عنوان یه جنگجو پررنگ‌تر به چشم بیاد. اون تصویر رایج از یه دختر نوجوان تو ژانر وحشت کم کم تبدیل بشه به یه شخصیت قوی و مبارز. هیناکو داره از یه راه پله پایین میره و وارد یه کوچه میشه. موسیقی خاص و جالبی پخش میشه که به احتمال زیاد کار آکیرا یاماوکاست، چون وظیفه ساخت موسیقی قسمت‌های از بازی رو به عهده داره. یه سطل لگد میخوره و میفته و بلافاصله بازی وارد یه کاتسین میشه و هیناکو با کاشیماشی روبرو میشه. این هیولا حالت‌های عجیب و ژست‌های جور و جور داره. کاشیماشی‌ها به طرزی غیر طبیعی شبیه عروسک حرکت میکنن. یه حرکتشون خیلی جالبه. میرن روی نوک یه پاشون و با زاویه‌ای غیر ممکن بدنشون رو خم میکنن، طوری که انگار یه عروسک خیمه شب بازیان که به نخ وصله. بعدش سریع حمله میکنن. میتونن خیلی غیر عادی بپرن. یه سری جزئیات جذاب هست که باعث میشه این دشمن‌ها واقعا متفاوت و عجیب به نظر بیان. زخم‌های رو بدنشون شبیه به آبشش طراحی شدن. طراحی بقیه دشمن‌ها هم یه تم زیر آبی داره که به نظر میرسه این موضوع کاملا عمدیه و به داستان برمیگرده. انگار که این هیولاها با پایین رفتن آب پدیدار شدن و قبلا زیر آب بودن. دشمن‌ها مثل عروسک‌های پوشیده شده با یه پوشش مصنوعی هستن، ولی زیرش چیزی زنده‌تر و ترسناکتر پنهانه. سیستم مبارزه تو سایلنت هیل اف نسبت به نسخه‌های قبلی سایلنت هیل یه مقدار بیشتر حالت بازی محور داره. یعنی مبارزه‌ها حالت مرحله‌ای و دقیق‌تری دارن، با دنباله‌ای از حرکات خاص و پشت سر هم و برخورد ضربات شبیه بازی‌های مثل استریت فایتر طراحی شده که میتونه بازی رو لذت بخش‌تر کنه. توی یه صحنه هیناکو پشت سر هم 2 تا ضربه میخوره که نشون میده اگه حواستون نباشه یا واکنش خوبی نشون ندین، دشمنا میتونن کامبو بزنن و پشت هم بهتون ضربه وارد کنن. توی لحظه دیگه هیناکو یه دشمنو هول میده. اون دشمن میفته زمین و از هم میپاشه که به احتمال زیاد این یه فرصت برای لگد زدن یا تموم کردن کارشه. از اینجای تریلر وارد دنیای معبد تاریک میشیم. صدای ساکوکو رو میشنویم که با ترس اسم هیناکو رو صدا میزنه. ساکوکو توی یه قفس نشسته و با صدای وحشت زده میپرسه هیناکو کجایی؟ بعد صحنه کات میخوره به هیناکو که وسط یه شالیزار مهالود پر از مترسکه. فضا سازی این قسمت فوق‌العاده است. یکی از مترسکا عادیه ولی بقیه‌شون فرم‌های عجیب و غریب و پیچ خورده دارن. اونها یه تقلید ترسناک از وجود هیناکو و دوستاشن که همه جا پخش شدن. تو این لحظه صدای رینکو رو میشنویم که میگه جای تو بودن حتما خیلی چیز خوبیه هیناکو. رینکو ادامه میده تو همه چی تمومی، دیگه وقت
بشه از شر باری مثل تو خلاص شم. در همین حین هیناکو داره به یه مترسک نزدیک میشه که یه چاقو دستشه و یه چاقو هم از پشت توی بدنش فرو رفته. هیناکو بررسیش میکنه و شروع میکنه به دستکاری این مترسک. به نظر میرسه اینجا یکی از پازل های بازی باشه. یه میخ از بدن مترسک در میاره و همون لحظه بدن مترسک پیچ میخوره و چاقو رو مستقیما به سمت هیناکو میگیره. صحنه کات میخوره به مدرسه و ما فضای داخلی مدرسه رو میبینیم. مترسک ها به طرز وحشتناکی از سقف آویزون شدن و یه تصویر واقعا سنگین و نمادین از تنهایی، ترس و فشار ذهنی ایجاد کردن. تو مدرسه با دشمنای زیادی روبرو میشیم که حرکات نافرم و وحشتناکی دارن. لوکیشن مدرسه فوق‌العاده طراحی شده. بعضی فضاهاش زیبا و چشم نوازن و در عین حال ترسناک و وهم‌آلود هم هستن. در همین حین صدای ساکوکو رو میشنویم که گریه کنان میگه ما به هم قول دادیم که همیشه با هم باشیم. اینجا نمایی از تخت سیاه نشون داده میشه که روش بارها و بارها کلمه دروغ نوشته شده. حرفای ساکوکو هم رو تصویر شنیده میشه که میگه از تاریکی متنفرم، از تنهایی متنفرم. یه نما از یه خونه میبینیم و یه دروازه بزرگ توری جلوی قبرستون. بعدش یه نما از دنیای معبد تاریک یعنی همون آدرورد نشون داده میشه که توش یه چیزی یا کسی وسط کلی نذر قربونی نشسته و یه پارچه قرمز روش رو پوشونده. همه اینا یه حس قوی از غم، از دست دادن، تنهایی و دروغ‌های پنهان شده رو منتقل میکنن. خیلی همراستا با تم‌های اصلی سایلنت هیل. اینجا میبینیم که هیناکو توی بخشی از دنیای معبد تاریک یه فانوس دستش گرفته. بعدش هیناکو با یه نیزه به سمت یه موجود خمیده و در هم ریخته نزدیک میشه که این حس رو منتقل میکنه که ممکنه یه باس فایت باشه، شاید حتی اولین باس بازی. حالت نشستن اون موجود خیلی شبیه ساکوکو توی قفسه. هیناکو هم متوجه شباهتش میشه و اسمش رو صدا میزنه. وقتی موجود میایسته یه حفره وحشتناک توی ناحیه شکمش داره و یه کانابوی طلایی دستش گرفته. دور سر این موجود یه حاله دیده میشه. ظاهرا این باس فایت خیلی شبیه یه جنازه مومیایی شده است که آروارش هم کنده شده. وقتی این موجود جیغ میزنه کل محیط باس فایت قرمز میشه. به نظر میرسه بازی تا حدی با الهام از نمایش‌های سنتی ژاپنی طراحی شده، به خصوص بوتو یه سبک تئاتر ژاپنیه که تو دهه 1960 شکل گرفت. نتیجه مجموعه‌ای از عوامل اجتماعی و فرهنگی اون زمان بود. این سبک تئاتر خیلی خاصه. حرکات کند، بدنهای کج و معوج و حالتهای غیر طبیعی که بیشتر از اینکه بخواد چیزی رو واضح نشون بده، حس و درون مایه‌ای عمیق رو منتقل میکنه. چیزی بین زندگی، مرگ، رنج و آشوب درونی. با تمام این صحبت‌ها باید صبر کنیم و منتظر نمایش‌های بیشتری از بازی سایلنت هیل اف باشیم. نظر شما چیه؟ شما منتظر چه چیزی تو بازی سایلنت هیل اف هستین؟ تو قسمت کامنت‌ها برامون بنویسید. نمایش گیم پلی جدید بازی رزیدنت ایول 9 چیزای جالبی تو خودش داشت. محیطای وهم‌آلود، فضای سنگین و البته قابلیت جابجایی بین دوربین اول شخص و سوم شخص که واقعا تجربه بازی رو متنوع تر میکنه. همه اینا نشون دهنده اینه که کپکام میخواد با RE9 یه بار دیگه به ریشه های واقعی سری برگرده، جایی که ترس واقعی از دل تنهایی و ناشناخته ها در میاد.